یعنی در جانبگان گفت که توانستی گل معنا شکفت. در زرده و احترام دارم خدمت شما امیانان عزیزم. آخرین گزارش زیست محیطی درباره انتقال آب دریای عمان به 17 استان کشور. هر روز هم طرح‌های مشرشر روی میز قرار میگیره، به نظر طرح‌های ناشدنی، اما میخوان به شکلی وانمود بکنن که همه چیز برقراره، همه چیز مهیاست، مشکلی در مملکت وجود نداره و ما دنبال مگاتر هستیم، پروژه های بزرگ، ابر پروژه ها. شاید در میان رهبران کشورهای اسلامی تنها قذافی بود که در این زمینه وعده داد و عمل کرد. بزرگترین پروژه آبیاری رو در کل منطقه، شاید در تمام جهان، او بود که پیاده کرد. ولی در ایران ما متاسفانه جمهوری اسلامی از پس یک تالاب بر نمیاد، نگهداری یک تالاب، اما تا دلتون بخواد پروژه و طرح، به خاطر اینکه توش قطعا و حتما منابع کلان مالی وجود داره که میشه به اونها دست درازی کرد. آقای سام خسروی عزیز با ما هستن. من تصور میکنم بس درباره مسائل زیست محیط ایران حداقلش اینه که افکار عمومی رو نسبت به اون چیزی در اطرافشون میگذره آگاه میکنه. ما مسائل زیست محیطی رو همیشه پشت گوش انداختیم، بهش اهمیت نمیدادیم. آب برای ما موضوعی نبوده که باعث دغدغه و دلشوره بشه، در حالی که امروز ماندگاری ایران در تاریخ قطعا به آب بستگی داره. آب بستگی داره. ما بر سر دو راهی هستیم. حرف پرهام به نظرم درسته، دو گزینه بیشتر نیست. یا اینکه میتونیم در تاریخ موندگار بشیم، یا باید در برابر حکم تاریخ یعنی انهدام تسلیم بشیم، دستار به علامت تسلیم بالا ببریم. سام خسروی عزیز در کاناداست. درود بر شما. وقت بخیر آقای میمودی، خیلی ممنون از توجهتون به مسائل محیط زیست. آقای سام خسروی، انتقال آب دریای عمان به 17 استان کشور، درسته؟ درست شنیدم من خبر؟ بله، این خبری است که در واقع رسانه ها مدتی است منتشر میکنن، خبرگزاری داخلی، و چندی پیش روزنامه شرق دربارش گزارش مفصلی منتشر کرد و به اختلافاتی اشاره کرد که قرارگاه خاتم الانبیا و معاون سابق وزیر نیرو درباره جزئیات به هر حال بهش پرداخته بودند. و بعد من یه مرور مختصری کردم، جاهای دیگه دیدم اختلاف اعداد و ارقام به شدت بیش از اون چیزیست که شاید حتی روزنامه شرق بهش پرداخته و بسیار میتونم بگم که آدم رو وقتی که دنبال بکنه این مسائل رو دچار سرگیجه میکنه و بلا تکلیفی که خب بالاخره داستان از چه قرار. خلاصه براتون بخوام بگم، این پروژه انتقال آب دریای عمان به مناطق مرکزی ایران و به خصوص به 3 استان سیستان و بلوچستان، خراسان جنوبی و خراسان رضوی بحثش به صورت جدی‌تر مطرح شده که انجام بشه. همونجور که گفتم سال گذشته بیشتر رسانه‌ای شد و قرارگاه خاتم الانبیا برآورد کرده حدود سالی 750 میلیون متر مکعب آب باید منتقل بشه، یعنی شیرین بشود اول و بعد پمپاژ بشه در لوله‌های قطور و با صرف هزینه بسیار زیاد پمپاژ بشه و به سمت اون 3 استان بره. در همین ارتباط معاون سابق وزیر نیرو اعلام کرده که 750 میلیون متر مکعب نیست رقم مورد نیاز، بلکه 120 میلیون متر مکعب. خب همینجا 6 برابر اختلاف رو می‌بینیم هست و وقتی که رقم‌ها افزایش پیدا می‌کنه، رقم‌های نیاز آبی و اون پروژه طبیعتاً اثر می‌گذاره بر روی هزینه‌ای که پروژه بر روی دست کشور می‌ذاره. این 6 برابر شدن معلوم نیست که از کجا اومد. گفته میشه که این پروژه هنوز شروع نشده، ولی گزارش روزنامه شرق حاکی از این هستش که ورق‌های آهن
در بعضی از مناطق دیده میشه به مقدار زیاد و این خب برای ساخت و ساز، ساخت احتمالاً لوله ها و یا وسایل مورد نیازشون یا هر چیزی که بیشتر البته به لوله اشاره کرده بود این روزنامه اگر اشتباه نکنم. و بعد میگن پروژه شروع نشده، در حالی که سال گذشته مدیر پروژه انتقال آب در واقع دریای عمان به مشهد صحبت کرده بود. خب اگه پروژه شروع نشده چجوری مدیر پروژه داره؟ و بعد صحبت ها از سر درباره این هستش که استاندار با وزیر نیرو وارد صحبت شده که آب رو زودتر به مشهد منتقل بکنه، آبی که نمک زدایی میشه از دریای عمان. و خب میدونیم بعض سیستان و بلوچستان به شدت بحرانی است. اگر نیازی وجود داشته باشه خب اول شاید میشه گفت اولویت میتونه باشه و البته سر راه هم هست. از اگر که میخوان آب از عمان بکشن به مشهد اول از سیستان و بلوچستان باید رد بشن. این که بخوان زودتری همچین پروژه‌ای رو در مشهد کلید بزنن هزینه‌های پروژه رو بالا میبره و خارج از اون زمان بندی که برای پروژه در نظر گرفته. خب ظاهرا زور استاندار خراسان رضوی میچربه که این چنین کاری بکنه. و در عین حال من صحبتم کوتاه کنم، یک اعداد و ارقام دیگری هم منتشر شده که واقعا عجیب و غریب هست. از جمله اینکه محمد فاضلی، این آقا قبلا معاون مرکز مطالعات استراتژیک نهاد ریاست جمهوری بود، الان شده مشاور وزیر نیرو، رقمی که عنوان میکنه خیلی عجیبه. میگه 11,000 میلیون متر مکعب آب احتیاج هست برای اون سه استان، یعنی 750 میلیون متر مکعب و 120 میلیون متر مکعب کجا، 11,000 میلیون متر مکعب کجا. که این رقم و رقم پروژه‌ای که باز اعلام شده، معاون وزیر نیرو میگه 5,000، معاون سابق وزیر نیرو گفته بود که 5,000 میلیارد تومان. مدیر فعلی پروژه انتقال آب دریای عمان به مشهد، آقای نصیر کیقانی یا کیفانی هم چیزی، گیفانی، ایشون میگه که 15,000 میلیارد تومان و محمد فاضلی معاون مشاور وزیر نیرو میگوید 45,000 میلیارد تومان. این رقم ها واقعا رقم های عجیب و غریبی است که اینقدر اختلاف، یعنی 1 میلیون و 2 میلیون یا 1 میلیارد و 2 میلیارد هم نیست، اختلاف گاهی 10 میلیارد تومان، 10,000 میلیارده. از 5,000 میلیارد شده 15,000 میلیارد، از 15,000 میلیارد شده 45,000 میلیارد تومان. یعنی رقم ها وحشتناک، عجیبه. و خب از نظر مهندسی کار شدنی است، کار عجیب و غریبی نیست، ولی سوال جدی‌تری نیست که آیا واقعا ایران ما و اون مناطق احتیاجی به چنین کاری، به چنین پروژه‌ای داره یا نه؟ سوال اینه. اولا این اعداد ارقامی که شما الان ذکر کردید خب احتمال نشانه سردرگمی خود مقاماتی، یعنی خودشون از این پروژه ها اطلاع چندانی ندارن، در نتیجه ارقامی هم که معاملان هزینه براش در نظر میگیرن اینقدر به هم متفاوته، این همه متفاوت. مضاف بر اینکه معلوم میشه نهادهای مختلفی نگاه به این پروژه دارن و هر کدام هم سعی میکنن که اونها مجری این طرح بشن. اینه دیگه نیست آقای حسین؟ بله ظاهرا اینطوریه. و خب میدونیم که قرارگاه خاتم الانبیا دست بالا رو داره، پروژه های مختلفی رو تصاحب میکنه و خب خودش طبعا نمیتونه از پسش بر بیاد. شاهکار خیلی ماندگار قرارگاه خاتم الانبیا ساخت سد گتفن بود، بزرگترین مخزن آب نمک جهان ساخته دست بشر. یعنی واقعا باعث تأسف و البته باعث خجالت که چنین هزینه سرسام آوری بشه و شما مخزن آب نمک تولید کنید که هیچ کاریش هم تا حالا حالا پیشنهادهایی شده، پیشنهادهای فنی دانشگاه تهران داده و کارشناسان دیگه پیشنهادهایی دادن که یک جوری مشکل این سد رو حل کنن، ولی عملی نشده، عملی نکردن. حالا به خاطر قدرتی که دارن، من نمیدونم به چه دلیلی، شاید خواستن به هر شکل ممکن این سد رو حفظ کنن. ولی قرارگاه خاتم الانبیا پروژه‌های بسیاری رو دریافت میکنه، دست دوم و سوم و چهارم به شرکت‌های کوچکتر واگذار میکنه و خودش در واقع یک حق پروژه‌ای میگیره. در این پروژه انتقال آب در عمان به
خراسان یا حتی تا قبل سیستان و بلوچستان و غیره و غیره، بحث بر سر این هستش که سرمایه گذار خود قرارگاه خاتم الانبیا باشه و مجری هم خودش باشه، یعنی سرمایه گذار و پیمانکار. خب این شاید یک روش به ظاهر متداولی بیاد و سوال اینجاست که یک قرارگاه سازندگی و سپاه پاسداران چگونه وارد یک سیستمی میشه که هم سرمایه گذاری بکنه، یعنی وارد کار اقتصادی میشه و بعد خب میگن کار سازندگی میکنه، ایرادی هم نداره ظاهرا، خب کار سازندگی بکنه و بعد از طریق کار سازندگی میخواد اون سرمایه گذاری کرده پولش رو پس بگیره. روش اینه. مثل خیلی از پروژه‌هایی که کشور در غرب متداول هست، سرمایه گذار مجری هم میتونه باشه و بعد پول رو، اون هزینه‌ای که کرده رو به هر حال در زمان عملیاتی شدن پروژه در طول سالهایی که قرارداد داره مستهلک میکنه و درآمد به دست میاره از این. خب بنابراین میبینیم که سپاه پاسداران در یک مورد دیگر هم دست انداخته و میخواد به یک کارتل بزرگ اقتصادی در این زمینه هم بدل بشه. آقای سابق خسیفه، به بنده بفرمایید که عارضه هاش چیه؟ بالاخره خب اگه این طرح پیاده بشه، یعنی آب دریای عمان به 17 استان انتقال داده بشه، عارضه های زیست محیطی داره، پیامدهایی داره، بالاخره احتمالاً سودی خواهد داشت، فایده‌ای خواهد داشت، ولی مزارش به نظرم کم اندک نباید باشه. نظر شما چیه به عنوان کارشناس در این رشته؟ عرض کنم البته فقط هم این پروژه نیست، یه پروژه دیگری هم هست از خلیج فارس. حالا اگه خواستین راجع به اونم صحبت میکنم. حالا اول راجع به اجازه بدین جواب سوالتون رو بدم. ببینید واقعیتش اینه که شما وقتی که آب رو از دریا میگیرید باید نمکش رو حالا به اون میزانی که احتیاج دارید کاهش بدید. این معنیش اینه که یه مقداری نمک باقی میمونه. روش‌های مختلف وجود داره برای این کار. یه روش میزان نمک رو به صورت در واقع لجن جدا از چیز، یعنی شما یک انباری از نمک خواهید داشت، یک همراه با آب و تبدیل به یک لجن میشه. این روش تقریبا داره کنار گذاشته میشه، ولی به هر حال این نمک وجود داره و باید یه فکری براش. روش دیگه این هستش که میزان نمک رو به تدریج وارد آب میکنه، یعنی شما دپو نمی‌کنید نمک رو در جایی که یک انباری یا یک مخزنی از لجن تو انبار نمک داشته باشید، به تدریج نمک وارد آب میشه. این کار باعث میشه شوری آب افزایش پیدا بکنه، گرچه شوری آب خلیج فارس البته و نه دریای عمان مشخص، خلیج فارس شوری آبش بالاتره، گرچه شوری آب دریا بالاست و دریای عمان و خلیج فارس بالاتر، ولی این شوک نمکی یا این میزان از نمک که وارد میشه میتونه به صورت اون در یک شعاع اثرگذاری که باید مطالعه کرد چقدر هست، روی آبزیان میتونه اثر بذاره، روی مرجان ها به خصوص و روی آبزیان دیگه اثر بذاره و اونجا رو آلوده بکنه و غیر قابل زیست بکنه برای جانورانی که مثل مرجان ها مقاومت شاید میشه گفت پایینی نسبت به تغییرات محیطی دارن، تغییرات زیادی محیطی. این یک مسئله است که ایجاد میکنه. مسئله دوم لوله هایی است که شما باید از یک منطقه بکشید و یک منطقه دیگه. دلش به هر حال یک کفه مسطحی نیست. ایران ما میدونیم پستی و بلندی هایی داره، فراز و فرود هایی داره و برای اینکه این لوله رو انتقال بدید شما باید دل زمین رو بشکافید، یک جاهایی رو تغییر کاربری بدید و بعد که فقط لوله نیست، باید جاده دسترسی داشته باشه این لوله که احتیاج به مراقبت و نگهداری داره. بنابراین کنار این لوله شما یک جاده میکشید و فقط این نیست، آب همیشه به جریان ثقلی که نمیتونه منتقل بشه، یک جایی باید سربالایی بره و اونجا احتیاج به پمپاژ دارید. برای این کار شما باید انرژی فسیلی مصرف کنید، سوخت فسیلی مصرف کنید، بنابراین گاز گلخانه‌ای تولید میکنید، هوای زمین رو گرمتر میکنید. این اتفاق در خود اون دستگاه‌ها و کارخانجات آب شیرین کن هم میفته. آبی که شما میخواید شیرین بکنید، نمکش رو ازش جدا بکنید، احتیاج داره که انرژی مصرف بکنید و این انرژی که مصرف میکنید به هر حال باعث تولید گاز کربونیک میشه، دی اکسید کربن میشه و در نتیجه در آلودگی هوا و یا گرمایش زمین شما دارید نقش ایفا میکنید. اینا مسائلی هستش که نه من بگم بلکه صحبت ها در واقع گزارشاتی است که در آژانس محیط زیست امریکا Environmental Protection Agency امریکا بهش اشاره کرده. روش‌هایی وجود داره راجع به در واقع شیرین کردن آب، ولی به هر حال این اثرات رو کم یا زیاد
خواهد گذاشت بر روی محیط و البته خب اثر مثبتش اینه که یه آب شیرینی به یک جایی منتقل میشه. اگر که در خیلی از جاها البته آب شیرین کن در امریکا مثل اینکه اگر اشتباه نکنم بیش از 200 دست یعنی کارخانه آب شیرین کن وجود داره. بخش عمدهشون در فلوریدا هستن و یک تعدادی در تگزاس و جاهای دیگه هم مثل اینکه هست که آب رو منتقل میکنن، یعنی آب شور حتی نباید از دریا باشه، میتونه از رودخانه و غیره هم باشه، ولی اون مال وقتی است که شما در محل آب رو احتیاج دارید و نه اینکه آب رو منتقل بکنید به جای، چون هزینه انتقال آب هم وحشتناک زیاده. خب اینا ظاهرا مسائل جدی نیست. توجیه این هستش که به جای اینکه ما صنایع رو ببریم در کنار دریای عمان و خلیج فارس که آب باشه و اونجا شیرین کنیم، به صرفه هست که آب رو اولا نمک زدایی کنیم، دوما با این هزینه منتقل کنیم. برآوردی که شده سال گذشته ما خودشون مقامات مسئولان ادعا کردن با اون دلار 3000 خورده‌ای برآورد شده هر متر مکعب آب، یعنی حدود دقیقاً 1000 لیتر آب، حدود 8000 تا 9000 تومان در خراسان جنوبی هزینه خواهد داشت و در خراسان رضوی 11 تا 12000 تومان با عرض کردم دلار حدود 3000 خورده‌ای احتمالاً این رقم محاسبه شده، الان که بیشتر میشه. ولی واقعیت اینه که آیا روش‌های دیگری وجود نداره و ما همه راه‌ها رو رفتیم و دیگه چون به هیچ روش و راهی برامون وجود نداره و یا امکانش نیست داریم به آب شیرین کن رو میاریم. به نظر من نه، اینجوری نیست واقعا. متوجه. جالب اینه که ما بسیاری از معضلات زیست محیطی رو هنوز حل نکردیم، برخی از منابع ما رو به نابودی هست، اونا رو رها کردیم، دنبال راه‌های آلترناتیو و جانشین میگردیم و میرسیم به چنین پروژه هایی که تازه اگر اجرا بشه کلی فنومن و پدیده مجهول با خودش میاره، کلی پروژه به پدیده من. آقای صاحب خسروی، سرنوشت کاوه مدنی چی شد بالاخره؟ خبری داری من موضوع؟ اطلاعی دیگه از ایشون ندارم. در ارتباطی هم نداشتم من با ایشون ارتباط چندانی. قبل از اینکه به این سمت ایشون منصوب بشن خیلی وقت قبلش با ایشون تماس داشتم برای برنامه آبانگان که به عنوان کارشناس در خدمتشون باشیم. ایشون بنا به ملاحظاتی که داشتن قبول نکردن و خب طبیعتا ارتباط دیگه هم نداشتیم، چون بعد از اون هم چند ماه بعد ایشون شد معاون سازمان محیط زیست و من دیگه ارتباط حتی نمیدونم کدوم کشور هستن ایشون و طبیعی هم از بعد از یه مدتی مسئله فروکش بکنه و این تهمتایی هم که بهشون زدن یواش یواش فراموش، البته کم و بیش ظاهرا ادامه داره ولی امیدوارم که فراموش بشه. به هر حال ایشون یک پژوهشگر معتبری بودن و هستن و بتونن کارشون رو به دور از این حاشیه‌ها و این گرفتاری‌ها کار علمی تحقیقاتشون رو دو مرتبه ادامه بدن. خیلی امید بسته بودن با آقای کلانتری که اگر ایشون در رأس محیط زیست ایران قرار بگیره خب قادری که به خیلی از نابسامانی‌ها پایان بده، اما خبرهایی که میرسه از ایران نشون دهنده ناامید شدن خود آقای کلانتری، یعنی خود کلانتری هم به تدریج داره دست از اون به اصطلاح آرمانخواهی‌های زیست محیطی بر می‌داره و دیگه هم تقلایی در این زمینه نمی‌کنه یا چیزی ما نمی‌شنویم. آقای صاحب خسروی حتما اطلاعات بیشتری دارن. من اجازه بدین با شما چندان همدل و همصدا نباشم درباره امیدواری آقای کلانتری یا اینکه اصلا مدیر قابلی بوده در این زمینه. از اولش پیدا بود که نیست، ولی متاسفانه از اولش که اومد وارد مصدر کار شد و نشست در صندلی محیط زیست تکیه زد، معلوم شد که این حرفایی که قبلش میزده با کارهایی که قرار است انجام بده یکی نیست. چرا اینو میگم؟ برای اینکه وقتی که رئیس ستاد احیای دریاچه ارومیه بودیشون و هنوز هم البته یه حرفایی میزنه راجع به مدیریت غیر صحیح منابع آب و پروژه هایی که باعث نابودی مثلا دریاچه ارومیه شده، اما بعد خود ایشون مثلا فرض کنید که با انتقال آب خزر به سمنان موافقت میکنه، یا فرض کنید که میگه سازمان محیط زیست باید ظرف 45 روز به صنایع سریع جواب بده در ارتباط با ارزیابی زیست محیطی. ارزیابی زیست محیطی گزارشی هستش که صنایع
به سازمان محیط زیست میفرستن و میگن که در قبال کاری که میکنن چه اثرات مثبت و منفی در دوره ساخت و ساز و یا در دوره بهره برداری میتواند که نصیب محیط زیست و حتی نصیب اجتماع، یعنی محیط زیست که فقط گل و گیاه و حیوانات نیست، مردم هم شامل میشه، یعنی در واقع اجتماع رو هم شامل میشه. بنابراین چنین گزارش هایی چه تهیه‌اش حدود 1 سال حداقل وقت میبره. البته من میدونم بعضی جاها 72 ساعته این گزارش رو آماده میکنن به شیوه به اصطلاح ببران و بچسبان یا همون کپی پیست به انگلیسی، و 72 ساعته آماده میکنن میرن و باید دفاع بکنن در سازمان محیط زیست این پروژه ها رو. و خب این کارا رو بنا به اون مسائلی که وجود داره گاهی وقتا انجام شدنی است، خیلی راحت، اتفاقاتی که میدونیم در ادارات میفته. با این حال بررسی گزارشات هم زمان بره، یعنی همونجور که تهیه‌اش 1 سال وقت میبره، بررسی و مطالعهش هم به هر حال زمان میبره. آقای کلانتری معتقد هستش که باید ظرف 45 روز سازمان محیط زیست به این گزارش‌ها پاسخ بده، در غیر این صورت اون صنعت میتونه که هر کاری که دلش خواست رو بره و انجام بده. یا مثلا برخوردش رو راجع به تکثیر ماهی تیلاپیا، ما میدونیم که چی اصلا یک ماهی گونه مهاجم غیر بومی است که ممکنه فواید شیلاتی داشته باشه و زود به ثمر برسه، ولی میدونیم اثر بسیار مخربی در اکوسیستم آبی میذاره، میتونه در رقابت گونه‌های رقیب رو حذف بکنه، ماهیان بومی رو حذف بکنه و خیلی اتفاقات دیگه میتونه منجر بشه. و ایشون خیلی سفت ایستاده بود چندی پیش که بله کی گفته، هر کسی که گفته اصلا سازمان محیط زیست اخراجش کنیم، هر کی که گفته این ماهی رو نباید وارد آبها و تالاب‌های ایران کرد. بنابراین به نظر میاد که آقای کلانتری هم مثل سایر مدیرانی که نگاه غیر تخصصی و غیر اکولوژیک دارن به مسائل محیط زیست، وارد صحنه شده برای اینکه تسهیل بکنه فعالیت‌های مربوط به ساخت و ساز و توسعه به ظاهر صنعتی رو. کما اینکه میدونیم حتی صحبت بر سر این بود که بخشی از مناطق حفاظت شده از لیست این مناطق از زیر دست سازمان محیط زیست خارج بشن، که البته در تئوری ممکنه حرف درستی باشه و بعد یه سری مناطق دیگه اضافه بشه. ظاهرا حرف درستیه، ولی نکته مهمی که بهش پرداخته نمیشه اینه که چرا بعد از 50 سال حفاظت از مناطق وسیع از ایران ما باید اینا رو از گردونه حفاظت شده بودن خارج کنیم و یک سری مناطق دیگه وارد بکنیم. کجای کار ما دچار شکست شدیم، کجای کار ایراد داشته؟ شما این مناطق جدیدم باز وارد این گردونه بکنید، چند سال بعد اونا رو هم باید خارج بکنید. خب باید مشکل رو حل کنید. دنبال این حرفا نیستن و دنبال پروژه‌ای هستن که به سپاه و قرارگاه خاتم الانبیا بدن و به دبستان‌هایی که با هم در اون پشت پرده سیاسیون معمولا همه جای دنیا هم دارن، در ایران ما وضعش بدتره و دنبال این چیزا هستن. گرفتاری محیط زیست گرفتاری اصلیشون و در واقعشون نیست. جالبه. بسیاری از مدیران کاردان ما داشتیم در طی این دهه‌ها که برای سیستم و نظام اداری و مدیریت مملکت شدن و سریعا حذف شدن، با اینکه شایستگیش رو داشتن، با اینکه لیاقتش رو داشتن و از همین مهمتر تجربه های لازم رو، و اینا رو دولت جمهوری اسلامی و حکومت جمهوری اسلامی تحمل نکرد، اینا رو حذف کرد. یا اینها یا این گروه از مدیران خودشون انطباق دادن با جمهوری اسلامی، یعنی شبیه جمهوری اسلامی شدن، یا اگر قادر نبودن خودشون انطباق بدن با اون شرایط، خب از دایره به اصطلاح قدرت خارج شدن یا اونها رو دور کردن و رفتن دنبال کار دیگری. خیلی هستن در ایران، خیلی ها برخیشون به زندان افتادن، حتی برخی رفتن دنبال کسب کاسبی خودشون، برخی اما موندگار شدن و سعی کردن شبیه خود حکومت جمهوری اسلامی بشن. یک نمونه خیلی خوبی است آقای کاوه مدنی. کاوه مدنی به هر حال یک شخصیت خیلی برجسته بود در کار خودش، محقق پژوهشگر برجسته‌ای در کار در حوزه مدیریت آب، تحقیقاتی کرده، به کار مملکت و میهن ما میخورد، اما حکومت رو تحمل نکرد به خاطر لحن انتقادی که داشت. یکی از سخنرانی‌های او خیلی تند بود، علیه خود نظام، علیه سیستم بود. یعنی میگفت در این سیستم که صرف شما رو نمیفهمه،
کسی به دنبال حل قضایا نیست، حل مشکلات و مسائل و معضلات نیست. همه در فکر جیبشون یا در فکر منافع شخصیشون. و میگه خب تفهیم کردن منافع این مملکت به چنین افرادی غیر ممکنه، به چنین افرادی غیر ممکنه. اشاره سریعش هم به خود به اصطلاح مسئولان ارشد نظام جمهوری اسلامی. آقای سامح خسیفه چیزی دارید اضافه بکنید؟ من فکر می‌کنم فرصت اگر اجازه بدین استفاده کنم یک کوچک اشاره بکنم به مسئله خوزستان و مردم خوزستان که در روزهای اخیر اعتراض کردن به خاطر عدم کاشت برنج. میدونید خوزستان 1/3 آبهای جاری کشور در خوزستان جاری است و این افراد الان صحبت در بعضی گزارش‌ها 40,000 نفر، در بعضی گزارش‌ها 200,000 نفر ممکنه بیکار بشن و اعتراض کردن مقابل استانداری این افراد. رودخونه زهره، مارون، کرخه حالشون خوب نیست. کارون در سالهای اخیر چندین بار خشک شده و برنجکاران معترض هستند که چرا ما نباید بکاریم در صورتی که نیشکر کار خودش رو انجام میده. روش‌هایی وجود داره برای اینکه بتونن با آب کمتری، به هر حال آب برنج خیلی آب مصرف میکنه، شاید هر کیلو بیشتر از 2500 لیتر تا 3000 لیتر آب مصرف بکنه. روش‌هایی در شمال ابداع شده و به اسم خشکی‌کاری که بتونن با آب کمتری برنج بکارن. ولی واقعیتش اینه که وقتی که اقدامات اولیه انجام نمیشه برای بهبود شرایط و پروژه‌های با این اعداد و ارقامی که همون اول براتون گفتم مردم میشنون، خب دچار یک دوگانگی میشن که ما اینجا برنج نکاریم، پول نیست، آب نیست، در صورتی که چند هزار میلیارد تومان قرار خرج بشه آب رو، نمکش رو بگیرن از کنار دریای عمان یا خلیج فارس و کیلومترها اون طرف در 700 کیلومتر 1000 کیلومتر شاید با اونورتر منتقل بکنن. خب این دوگانگی باعث میشه مردم معترض باشن، کسانی که حیات و مماتشون به کشاورزی بستگی داره. در نتیجه میبینیم که این اعتراضات انجام میشه و قابل پیش بینی است که این اعتراضات ادامه پیدا بکنه در نقاط دیگه و به دلیل مسئله بیابی بعض روز به روز خرابتر از امروز بشه. اگر باد و بارانی در کار باشه خب شاید یه مقدار مسکنی مقطعی کوتاه مدت، ولی در غیر این صورت نه دولت کاری از دستش برمیاد با این مسائل اقتصادی و اینا که شما بهتر از من میدونید و نه به لحاظ تکنیکی میتونه کاری بکنه، نه به لحاظ مدیریتی و روز به روز اوضاع میشه انتظار داشت که نامطلوب تر بشه. تشکر میکنم سامح خسیفه عزیز. تا دیدار دیگر، برنامه دیگر. تشکر میکنم از سپهر خسروی که برنامه رو هدایت کرد. درود بر شما آقای. ممنون از لطفتون و توجهتون.